بسم الله الرحمن الرحیم. همانطور که گفتیم برای رسیدن به بذر هیبرید علوفه‌ای سرگم ما نیاز به مزرعه تولید لاین‌های پدر مادری داریم یا لاین مادری و لاین نگهدارنده. همانطور که گفتیم لاین نگهدارنده یا لاین مادری ما از نرقیمی سیتوپلاسمی ژنتیکی استفاده میکنن که برای تولید بذر برای لاین که روی لاین مادری اتفاق بیفته، چون لاین مادری مون عقیم هست گرده تولید نمیکنه و لاین نگهدارنده فقط در صفت اینکه به اینا میگن ایزوژن، یعنی اینکه با هم دیگه چیزی ندارن، منتها در یک تفاوت اون یکی گرده داره، یکی گرده پرچمش گرده تولید نمیکنه که عقیم و بارور. لاینای نگهدارنده میتونن گرده رو تولید کرده و به لاینای مادریمون که ما اینجا زیر پاکت قرار دادیم انتقال دادیم گرده رو و تولید بذر در زیر پاکتام یا به صورت ایزوله خصوصی درست کردیم، یه منطقه امنی برای تولید بذر که گرده رو انتقال دادیم و در داخل روی پایه مادریمون ما اگه دقت کنیم اینو گرده رو انتقال دادیم و تولید بذر اتفاق افتاده است. همانطور که گفتیم یکی از صفاتی که ما در پایه پدری باید دقت کنیم تعداد پنجه. اگه مشاهده کنیم ما بعد از برداشت تعداد پنجه‌ای که از ساقه ما یا از ساقا رویش پیدا میکنن هرچی بیشتر باشه عملکرد ما در واحد صد افزایش پیدا میکنه. اگه دقت کنید تعداد پنجه‌ای که از این بوته تقریبا بالای 10 عدد میباشه که میتونه نقش مهمی در افزایش عملکرد در واحد صد ما داشته باشه. هم قبلا هم گفتم ما باید دقت کنیم پایه پدری که در نظر میگیریم تعداد پنجه یک از صفات خیلی مهمه که میتونه در نسل بعدی و همچنین در بذر هیبرید ما تاثیر داشته باشه. برای رسیدن به لاین ها سالهای سال باید اصلاحگران یا کلا گروهی که میخوان کار اصلاحی انجام بدن باید تلاش کنن. حدودا بین 12 تا 15 سال طول میکشه شما بتونین یک لاین نرقیم داشته باشین و بتونین تولید بذر هیبرید در کل داشته باشیم. این نیاز به ارزیابی در سالهای مختلف داره. اولا شناسایی لاین نرقیم و بارور یا نگهدارنده و مادری که نیاز به تجربه و همچنین دانش فنی خودش داره. در این مدت چند سال گذشته ما ارزیابی مختلف انجام دادیم تا به لاین نرقیم و لاین نگهداری رسیدیم. همونطور که گفتیم اینا در یک صفت با هم دیگه تفاوت داره، اونم نرقیمی و باروری که باید ما در مزرعه‌ای که میکاریم با نسبت رو باید رعایت کنیم، یا نسبت 1:2 میکارن یا مثلا 2:1 میکارن و یا نسبت‌های 2:4 میکارن که با توجه به جهت باد و همچنین میزان گرده افشانی تفاوت میکنه. این نسبت‌ها ممکنه متغیر باشه یا با توجه به اینکه زمان فصل یا فصل کاشتمون اگه فصل بهار باشه میتونیم هوا خنک‌تر فاصله ها رو تعداد ردیف‌های پدری مادری رو بیشتر کنیم، پدری‌ها کمتر باشن، یا اگه هوا گرمتر شد یا مقدار چون ممکنه گرده ها در حین انتقال ممکنه صدمه ببینن این تعداد ردیف ها رو کمتر ما داشته باشیم. ولی کلا نسبت 1:3 و یا 2:6 بهترین نسبتیه برای گرده افشانی و با دقت داشته باشیم در ابتدای کار که داریم کار انجام میدیم ببینیم هدف ما از تولید این کاری که انجام میدیم هدفمون چیه. میخوایم تولید دانه داشته باشیم یا تولید علوفه. برای تولید علوفه همونطور که قبلا گفتیم ما نیاز به یک لاین پدری یا لاین علوفه‌ای داریم که تعداد برگ بیشتری داشته باشن، ارتفاع بیشتری داشته باشن، گرده افشانی یا تولید گرده زیادتری داشته باشن، همچنین تعداد پنجه که از مهمترین خصوصیات یک علوفه خیلی خوب میباشه، چون هرچی تعداد پنجه بیشتر باشه درجه عملکرد ما در واحد سطح افزایش پیدا می‌کنه. برای تولید بذر هیبرید دانه‌ای ما باید اولا خوشه‌های قوی داشته باشیم. میزان گرده افشانی خیلی نقش مهمی دارن. اولا ارتفاع یا طول خوشه‌هامون باید خیلی خوب باشه و همچنین نوع خوشه‌هایی که داریم بعضی وقتا خوشه‌هامون بازه، تعداد دانه در خوشه‌هامون خیلی کمه، بعضی وقتا فشردن و بهترین حالت همین که هستش نیمه فشرده هستن خوشه‌ها، هم میزان خسارت گنجش کمتر ممکنه باشه، هم آفات بیماریایی که روی بوته ممکنه انتقال پیدا کنن و خسارت به مزرعه ما بدن. با دقت داشته باشیم توی مزرعه تولید بذرمون حتما باید فاصله ایزوله یا فاصله
بین 2 تا مزرعه ما رعایت کنیم. برای سرگم یه چیز حدود 400 تا 500 متر در نظر میگیرن. اگه نتونستیم این کار انجام بدیم حتما ما باید ایزوله خصوصی درست کنیم، همونند این پاکتایی که ما زدیم استفاده کردیم. یعنی پایه‌های مادری رو ما داخل پاکت گذاشته و گرده از پایه‌های پدری رو باید داخل پاکت باشن که چون در سرگم یه چیزی حدود 5 تا 25% ممکنه گرده افشانی آزاد انجام بشه در روی بوته‌ها، جلوگیری کنیم. این 5 تا 25% ما با ایزوله خصوصی یا ایزوله محدود میتونیم ما روی خوشه‌هامون انجام بدیم. اگه نتونستیم فاصله ایزولاسیون یا فاصله که بین 2 تا مزرعه رعایت کنیم، ما میتونیم از پاکت استفاده کنیم. پاکت‌های سلفونی میتونیم استفاده کنیم.